کنید خطوط هاشورتون از بدنه ابرو جدا نباشه. رنگ پماد ابرومون رو مطابق با رنگ خود ابرو انتخاب. بعد از اتمام طراحی قسمت زیری ابرو نوبت میرسه به روی ابرو. از روی تاج ابرو شروع میکنیم. برای طراحی قسمت بالایی ابرو تیزی قلم رو به بالا میگیریم و خطوطمون رو به پایین طراحی میکنیم. دقت کنید اگر میخواین هاشور ابروهاتون خیلی طبیعی باشه، خطوطی که میکشین خط صاف نباشه و انحنا داشته باشه. و همینطور که رو به انتهای ابرو میریم، خطوطی که توی ابرو میکشیم باید خوابیده تر باشه تا فرمی که به ابرو میده هم حالت لیفت داشته باشه و همینی که حالت طبیعی داشته باشه. برای اینکه بتونید چرخش خطوطتون رو کنترل بکنید، میتونید اول خطوطتون رو با فاصله طراحی بکنید و بعد برگردین رو به این خطوطی که ایجاد کردین رو با خطوط کوتاه‌تر یا بلندتر پر بکنید